سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو میخوایم در رابطه با فشار خون و اینکه چه گیاهان طبی و سنتی میتونه به این امر کمک بکنه ویدیو رو برای شما تهیه کردیم. فشار خون بالا بسیار خطرناکه، زیرا باعث میشه که قلب بیش از حد کار بکنه و تصلب شرائین یا سخت شدن شریان ها رو در بدن ایجاد میکنه. علاوه بر این خطر بیماری های قلبی و سکته رو افزایش میده. همچنین میتونه منجر به شرایط دیگری مانند نارسایی احتقانی قلب، بیماری کلیوی و در انتها کوری بشه. داروهای ضد فشار خون معمولاً با عوارض جانبی زیادی همراهه. حدود 75 تا 80% از جمعیت کل جهان از داروهای گیاهی عمدتاً در کشورهای در حال توسعه برای مراقبت‌های اولیه بهداشتی خودشون استفاده می‌کنند. زیرا داروهای گیاهی با بدن انسان سازگاری بیشتری داره و عوارض جانبی کمتری رو در بدن ایجاد میکنه. جالبه بدانید که در 3 دهه گذشته تلاش‌های هماهنگ و زیادی برای تحقیق در مورد گیاهان محلی برای درمان کاهش فشار خون انجام شده. همچنین اثرات کاهنده فشار خون با استفاده از این گیاهان تایید و برخی دیگر رد شدند. جالبه بدانید در 3 دهه گذشته تلاش‌های هماهنگ و زیادی برای تحقیق در مورد گیاهان محلی برای درمان کاهش فشار خون انجام شده. بعضی از این گیاهان اثرات کاهش دهنده فشار خون رو در بدن نشان دادند و بعضی از این گیاهان تأثیری نداشتند. در اینجا می‌خواهیم گیاهان دارویی طبیعی رو بررسی کنیم که تأثیر فراوانی در کاهش فشار خون داشتند. اولین گیاه آکاتوس مابلوتونیاست. این گیاه دارویی آفریقایی برای قرن‌هاست که توسط مردم بومی آن منطقه برای درمان بیماری‌های فشار خون استفاده میشه. استفاده از این گیاه همچنین برای اثرات ضد التهابی بدن هم استفاده میشه. مهاجران اولیه هلندی از بوچو برای تهیه تنتور برای کاهش فشار خون خودشان استفاده میکردند. گیاه بعدی آلیسیا هست که در زبان رایج امروز گمون سیر نامیده میشه. سیر از دیرباز برای انواع بیماری‌های قلبی و عروقی به ویژه چربی خون بالا استفاده میشه. همچنین تحقیقات ثابت کرده که اثر کاهش فشار خون رو در بدن به همراه داشته و تولید اکسید نیتریت رو در بدن افزایش میده. همینطور مصرف این مواد باعث شل شدن عضلات رگ و اتساع عروق قلبی میشود. یکی از ترکیبات فعال اولیه که به سیر بوی خاصی میدهد آلیسین نامیده میشه. تحقیقات متاآنالیز ها ثابت کرده که مصرف سیر با کاهش فشار خون در بیماران مرتبط بوده. فراورده های سیر در کاهش فشار خون در افراد مبتلا به فشار خون بالا بهتر عمل کردند. اثر آنتی اکسیدانی و ضد فشار خون سیر در 20 بیمار مبتلا به فشار خون بالا در مقایسه با 20 بیماری که مشکل فشار خون نداشتند ثابت کرده که این افراد به مدت 2 ماه استفاده مداوم از سیر قادر بودند که فشار خون رو در بدن خودشون کاهش بدند. مواد بعدی آنوموریکاتا است. آنیموریکاتا عضوی از خانواده درختان سیبی به نام کاستارک است و گونه‌ای از جنس آنوا که بیشتر به خاطر میوه‌های خوراکیش شناخته شده. این درخت به صورت بومی در دریای کارائیب و آمریکای مرکزی رشد میکنه. تحقیقات ثابت کرده که عصاره برگی این گیاه با کاهش مقاومت عروق محیطی و فشار خون بالا رو کاهش داده. گیاه بعدی آپیسیا هست و یا در زبان رایج امروزی کرفس می باشد. طبق یک تحقیقات طب سنتی چینی کرفس تأثیر مفیدی بر روی کبد انسان داره. آب کرفس رو اگه با مقداری مساوی عسل مخلوط کرده و حدود 8 اونس به صورت خوراکی هر روز 3 بار به مدت 1 هفته مصرف بکنید، کاهش فشار خون رو در بدن به همراه خواهد داشت. همچنین می توانید آب تازه کرفس رو با مقداری سرکه مصرف کرده و برای تسکین سرگیجه، سردرد و درد شانه مصرف کنید. گیاه بعدی به نام آریستولوکیک است. این گیاه چینی به عنوان یک ضد فلوژیست برای درمان دردهای روماتیسمی و همچنین عصاره این گیاه که حاوی اسید آریستولیک و مگافلورین هستش برای خواص کاهش فشار خون استفاده میشه. مواد بعدی آرتوکارپوس است. این گیاه بومی در جزیره مالایی و جزایر غربی اقیانوس آرام یافت میشه.
مطالعه‌ای که بر روی این گیاه انجام شده ثابت کرده که عصاره برگ گیاه تنش حلقه‌های آئورت ایزوله شده بدن رو با کاهش مواد فنیل افرین تا 15 تا 35% کاهش میده. گیاه بعدی اونوسوتوا هست که در زبان فارسی همان جو سبز نامیده میشه. رژیم غذایی حاوی جو که سرشار از فیبر محلوله به طور قابل توجهی به درمان کاهش فشار خون کمک میکنه و کنترل فشار خون رو بهبود میبخشه. با توجه به وجود لیپید و گلوکوز در جو، مصرف جو در رژیم غذایی به طور قابل توجهی خطر بیماری‌های قلبی و عروقی رو کاهش میده و همینطور مشخص شده که افزودن غلات جو دوسر به رژیم غذایی مخصوصا بیمارانی که مبتلا به فشار خون هستند تأثیر فراوانی در فشارهای سیستولیک و دیاستولیک عروق بدن آنها داشته است. جو کامل غنی از فیبر محلول و یک رژیم درمانی مؤثر در پیشگیری و درمان فشار خون می باشد. گیاه بعدی پیسیلیوم هست که در زبان فارسی به نام چنار هندی شناخته میشه. تحقیقات بالینی اولیه ثابت کرده که مصرف مکمل این گیاه به میزان 15 گرم در روز میتونه به طور فزاینده‌ای مقدار سیستم فشار خون در مقیاس سیستولیک و دیاستولیک رو تنظیم کرده و به کاهش فشار خون کمک شایانی میکنه. گیاه بعدی کامبلیا سینسیس هست. مزایای بالقوه زیادی برای نوشیدن این چای وجود داره و همچنین این چای علاقه زیادی رو در بین محققان در مورد تأثیر چای بر بیماران قلبی و عروقی ایجاد کرده. محققان به این نتیجه رسیدند که مصرف چای سیاه که همون چای تخمیر شده است هیچ تأثیری بر فشار خون در افراد مبتلا به فشار خون بالا نداشته. اما تحقیقاتی که بر روی چای کامبلیا سینسیس انجام شده ثابت کرده که مصرف تخمیر نشده این چای با کاهش خطر ابتلا به فشار خون مرتبط بوده و باعث کاهش فشار خون شده. گیاه بعدی کاپاریس هست. کاپاریس یا در زبان فارسی به نام لاساف نامیده میشه. درخچه‌ای است که در زمین‌های سنگی یافت میشه و گاهی از صخره‌ها آویزان شده. طبق تحقیقات و گزارش‌هایی که به دست آمده، مصرف عصاره این درخت باعث کاهش فشار خون در مبتلایان به این بیماری بوده است. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو با دیگران به اشتراک بگذارید، اون رو لایک کنید و همینطور از ویدیوهای دیگر کانال ما هم دیدن بکنید و فراموش نکنید که زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.